در رابطه با ساختار خدا شیطان در فکر باید قبلش به دو چیز اشاره بشه. یکی این که فکر انسانی، همینطور که در ویدیوهای قبلی گفتیم، ماهیتی، کیفیتی در ترس هستش. ترسی که فکر ازش ساخته شده، فکر انسانی ازش ساخته شده، ترس از دست دادن اون چیزی که هستش و ترس از نبودن اون چیزی که باید باشه. پس ترس از دست دادن و ترس از نبودن، به دست نیاوردن، ماهیت کیفی فکر انسانی است که هر دوی این ترس هیچ چیزی جز گذشته نیست. در واقع فکر همواره ماهیتی از گذشته هست که خودش رو در حال و آینده منعکس میکنه. به قول معروف مثل یه پروژکتور خودش رو در صفحه‌ای به نام حال و آینده منعکس میکنه و بازتاب میکنه. چرا این ترس وجود داره؟ این ترس وجود داره چون تنها در کیفیت این ترس هستش که زمان به وجود میاد. پدیده‌ای به نام زمان در فکر انسانی، در واقعیت بخشی به انسان به وجود میاد و همزمان هم مسئله مکان و فضا باش به وجود میاد، چون زمان در مکان خودش رو تجلی میکنه، از جایی، از نقطه‌ای به نقطه دیگه رسیدن. چرا این ترس زمان رو به وجود میاره؟ به خاطر که زمان یک ضرورت اجتناب ناپذیر در تداوم انسان، در بقای انسان، در حیطه واقعیت زایی همین ترس هستش. فکر در کیفیت ترسش این واقعیتی رو به نام من به شما به وجود میاره و بعد زمان لازم در کیفیت این ترس به وجود میاد تا بتونه به من و شما در همون واقعیت تداوم بقا بده. وگرنه اگر این زمان وجود نداشته باشه، ما در ساختار بیولوژیکی که داریم، به این شکلی که هستیم، شانس بقای فیزیکیمون در مقایسه با شرایطی که درش درگیر هستیم بسیار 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 کم خواهد بود. امکان ناپذیر نیست، اما بسیار کم خواهد بود، مخصوصا در واقعیتی که خود این ترس‌ها به وجود میارن. اون جامعه، اون فرهنگ، اون کلیت تمدنی که در این ترس‌ها به وجود میان، زمان رو امری اجتناب ناپذیر میکنن. یکی این مسئله دوم این که وقتی ما صحبت از خدا شیطان میکنیم، به هیچ وجه بسیار ساده لوحانه خواهد بود، حالا خیلی احمقانه خواهد بود اگر ما بخوایم بیایم در اینجا بگیم که مثلا به خدا اعتقاد داشته باش یا به خدا اعتقاد نداشته باش، یا اینکه خدا هست یا خدا نیست، یا مثلا تو نمیدونم ضد خدا باش یا طرفدار خدا باش، یا شیطان محکوم بکن یا شیطان محکوم نکن. اصلا ما کاری به این مسئله نداریم، به خاطر اینکه
اصلا مهم نیست که چه اندیشه‌ای، چه باوری، چه فلسفه‌ای، چه نظریه‌ای بخواد بیاد بگه خدا هست یا خدا نیست، یا شیطان هست یا شیطان نیست. این هیچ ربطی به ساختار فکر در زایش خدا و شیطان نداره. به خاطر اینکه خدا شیطان، ببینید من نمیخوام بگم خدا و شیطان، نمیخوام هیچ گونه فاصله بینشون بذارم. یک ماهیتی به نام خدا شیطان نمیتونه از فکر انسانساز، از فکر انسانیت ساز جدا باشه. ضرورت فکر در زایش و خلق خدا شیطان هیچ فرقی با ضرورت خلق و واقعیت زایی کسی به نام من و تو رو نداره. هیچ فرقی بینش نمیکنه، یکیه. و خدا شیطانی که ما در اینجا میخوایم درش صحبت بکنیم در واقع کیفیتی ماهیتی از فکر، کیفیتی است در بنیان و ساختار ترس. این نیست که مثلا این ترس رو اگه ما کنار بگذاریم مثلا خدا هم دیگه، خدا شیطانی هم دیگه وجود نداره. اصلا این ترس عینیت وجودی فکره و خدا شیطان هم تبلور این ماهیت. پس این که ما بگیم خدا بذاریم کنار، خدای وجود نداره، واقعا یک امر نه تنها غیر منطقی بلکه یک امر غیر ممکنه. چرا که خدا شیطان متمرکزترین، اگر شما به ویدیوهای قبلی رجوع بکنید، ما راجع به ساختار که فکر چی هستش صحبت کرده بودیم. خدا شیطان متمرکزترین مرکزیت و ثقل فکر در دوران به دور خودش، منقبضترین شکل فکر در اون ماده‌ای که هستش، اون متمرکزترینش که بالاترین حقانیت رو به وجود میاره، حالا چه خدا چه شیطان فرقی نمیکنه، اون بالاترین حقانیت در واقع ساختار بالاترین انقباض و تمرکز فکر در خودش هست که به همون نسبت محیط رو به وجود میاره، مرز رو به وجود میاره، فاصله رو به وجود میاره و همیشه با خدا و بی خدا میکنه، با شیطان و بی شیطان میکنه، مقدس و نامقدس میکنه، محرم و نامحرم میکنه، حلال و حروم میکنه و خوبی و بدی میکنه و به اصطلاح اون اهورامزدا و اهریمن رو به وجود میاره. اون مرکزیت همون کسی است به نام من و تو که در اونجا به بالاترین مرحله انقباض خودش میرسه. پس خدا شیطان در واقع یک تبلور بالاتر، به اصطلاح کاملتر و بس قویتر از پدیده واقعیت را یافته به نام من و تو هستش. خدا شیطان همون من هستش، منتها در بالاترین مرحله حقانیت زاییش. حتی موقعی که مثلا حسین حلاج میگه ان الحق، همون من هستش که خودش رو به بالاترین مرحله انقباض، اون فکری که اونجا هست، اون اندیشه‌ای که اونجا هست، خودش رو به بالاترین مرحله انقباض در تمرکز زایی خودش میرسونه که بالاترین حقانیت رو ایجاب بکنه که بتونه تداوم بده به همون اندیشه، به همون فکری که اون من رو در انالحق به وجود میاره. مهم نیست که
با چه مذهبی روبرو بشی، مهم نیست که با چه اندیشه حتی به ظاهر ضد خدایی مثل کمونیسم روبرو بشی. حتی اندیشه های لیبرالی، لیبرال دموکراسی، سوسیالیستی، فلسفه های نمیدونم شرق مثل نمیدونم شینتو، مثل هندویزم، مثل بودویزم، مثل بودایی، هندو، نمیدونم شینتو، مسیحیت، یهودیت، اسلام و تمام شاخه هایی که در اینها به وجود میان، حتی مذاهب مثلا طبیعت پرستی، نمیدونم عشق پرستی، مهر پرستی، دین زرتشت، اهورامزدا و اهریمن، هیچ فرقی نمیکنه. هر دینی بر مبنای خوبی و بدی درست شده. حتی اون اندیشه‌ای که میگه که ارواح مقدس و ارواح نامقدس، به قول اون سرخپوستا great spirit و بعد اون evil spirit، ارواح مقدس و ارواح شیطانی، فرقی نمیکنه. همه اینا کیفیت ساختاری فکر در ماهیت بنیانی ترس هایی است، ترس از دست دادن و ترس از نبودن، که هیچ چاره‌ای نداره جز اینکه به ظاهر این دو قطبی و این تضاد رو به وجود بیاره. اما مسئله‌ای که اینجا مطرح میشه اینه که همونطور که گفتم هیچ کسی از خدا نمیتونه خارج باشه، از خدا شیطان نمیشه خارج بود. حتی اون اندیشه کمونیسم هم همونه، فرق نمیکنه. هیچ کسی نمیتونه از اون دو قطبی خارج بشه، چون تضادهای لاینحل موتور حرکتی ترس ها در فکر هستند. اگر تضادهای لاینحل وجود نداشته باشن، فکر نمیتونه کسی به نام من و شما را به وجود بیاره. حالا برگردیم به ساختار خدا شیطان. اولا پدیده‌ای به نام خدا جدا از شیطان وجود نداره. اهورامزدایی بدون اهریمن وجود نداره. خوبی به نام بدی وجود نداره. این نیست که خوبی و بدی از هم جدا باشند، دو پدیده متفاوت باشند و همواره در تقابل و در جنگ با همدیگه باشند. این نیست که خدا این ور قرار داره و شیطان این ور قرار داره و خدا همواره با شیطان در حال مبارزه هستش. این نیست که اهورامزدا همیشه در حال جنگیدن با به اصطلاح اهریمن هستش. نه، ما گفتیم که فکر یک پدیده در حرکتی تقریبا دورانی در زوایای مختلف و اینگونه هست که در سیستم عصبی انسان فکر میتونه این تضادها رو همواره به عنوان موتور حرکتی استمرار خودش استحکام ببخشه و همواره نگه داره. پس خدا شیطان یک پدیده است، متمرکزترین و منقبضترین حالت فکره در مرکزیت سازی و بالاترین حقانیت و ناحقانیت هم در همون کیفیت. ببینید یه مثال بزنم براتون. مثلا شما نگاه کنید، مثلا این کره زمین، درسته؟ خب شما شب داری، روز داری. شما یه حالتهای بینابینی هم داری، مثلا سحر و غروب، نیمه روشن نیمه تاریک. آیا این نیمه روشن نیمه تاریک، آیا این به اصطلاح اون قسمت خاکستری رنگ
که نه سفیده و نه سیاه، آیا این روزه یا شبه؟ آیا این خداست یا شیطان؟ پس اون نقاطی که میتونه به هر دوشون اطلاق بشه و هیچ گونه فاصله بین روشنایی و تاریکی به وجود نمیاره، اینها نقطه های مماسی هستند در زوایای مماسی موقعی که یک ماهیت داره میچرخه و زوایای مماسی به وجود میاره. وقتی این زوایا مماس میشن، این نشون میده که اون خدا و این شیطان در واقع یکی هستن که در اون زوایای مماسی یکسان میشن. و وقتی که از اون زوایای مماسی خارج میشن، به ظاهر دو پدیده کاملا متضاد و در تقابل با هم دیگه قرار میگیرن، روشنایی و تاریکی. و این روشنایی و تاریکی نباید این توهم رو به وجود بیاره که اینا از هم جدا هستن. نه، اینا یکی هستن. یک پدیده است. یک پدیده است که در زاویه 180 درجه به ظاهر یک تقابلی رو به وجود میاره، یک تضادی رو به وجود میاره به نام روشنایی و تاریکی، ولی در 360 درجه یکی هستش. به خاطر همینه که هیچ وقت خدا بر شیطان پیروز نمیشه و هیچ وقت شیطان هم بر خدا پیروزی قطعی پیدا نمیکنه. این نیست که یکی بتونه دیگری رو نابود بکنه. روشنایی نمیتونه تاریکی رو نابود بکنه و تاریکی هم نمیتونه روشنایی رو نابود بکنه. اینا در دوران هستن، همزمان وجود دارن. اگر این ور روشناییه اون ور تاریکیه، وقتی که میچرخه اون ور میشه روشنایی، این ور میشه تاریکی. خدا شیطان هم همینه. خدا و شیطان نیست، روشنایی و تاریکی نیست. این کلمه و یک توهمه که اون جدایی رو به وجود میخواد بیاره که بتونه موتور حرکتی همون دوران رو ادامه بده. حالا چشم آی کابوسی، باشه، حالا بعد من بیشتر صحبت میکنم. چشم. اینجاست که این درک باید در ما به وجود بیاد که هیچ وقت خدا نمیتونه بر شیطان غلبه بکنه و هیچ وقت شیطان هم نمیتونه بر خدا غلبه بکنه. این ضرورت وجودی خدا شیطان هست. اهورامزدا اهریمن هست یا اهریمن اهورامزدا هست و انسان به همون نسبت نمیتونه از هر کدومش در مقابله با دیگری به ظاهر رها و آزاد باشه. آزادی از شیطان وجود نداره. نمیشه از شیطان رها شد، چون شیطان لازمه خداست. به همون نسبت هم وقتی ما صحبت از فساد و پاکی میکنیم، هیچ وقت فساد نمیتونه نابود بشه. تمامی این تضادهایی که ما میبینیم همه یکی هستن و مهم نیست شما در چه ایدئولوژی و نظریه‌ای باشی و در چه منزله‌ای از شرایط اجتماعی قرار گرفته باشی. شما میخوای نمیدونم پادشاه فلان کشور باش، بایدن باش، نمیدونم جنایتکاری مثل این آقای نمیدونم نتانیاهو باش، یا اون باش، یا این باش، هر کی، هیتلر باش، هر کی میخوای باش، پوتین باش، نمیدونم این و اون باش، فرق نمیکنه. شما نمیتونی خوبی رو به ظاهر بر بدی غلبه بدی. اینجا همیشه توازنی وجود داره، هیچ کدوم بدون یکی معنی نمیده. خدا شیطان هم به همون نسبت یکی هستش که
نمیتونه از هم جدا باشه. و حالا ما هر چقدر که بخوایم بیایم به اصطلاح یکی رو در مقابل دیگری قرار بدیم، هر چقدر که ما اصرار بکنیم که این شیطانیه و اون خداییه، در واقع ما چه بخوایم چه نخوایم در حیطه همون فکر داریم استحکام میدیم به موتور حرکتی کلیت فکر در ترسایی که ازش ساخته شد. هیچ کسی در همه حقانیت زایی که برای خودش به وجود میاره حق نیست، همزمان همون ناحق هم هست. اونی که میگه من حقم تو ناحقی، من عدالتم تو بی عدالتی هستی، محاله که خودش همزمان اون چیزی رو که محکوم میکنه نباشه. اگر این درک به هر شکلی در هر اتفاقی همه وجود ما رو بگیره، اون موقع همه چیز خیلی ساده دیده میشه. همه این مشکلات لاینحلی که ما در این جهان میبینیم، نه که بخواد حل بشه، حل نمیشه، اما اون طوری که هست دیده میشه. دیگه حق و ناحقی به وجود نمیاد، محکومیتی و تأییدی هم به وجود نمیاد. در پایان اون چیزی رو که میخوام بگم اینه: فکر ماهیتی از ترس هست. خدا شیطان منقبضترین و متمرکزترین تبلور ترس در استمرار خودش هست، اجتناب ناپذیره. و اینکه ماهیت این ترس در زایش همه این حقانیت ها و ناحق ها فقط در زور، قدرت، کنترل، مالکیت و سلطه حرکت میکنه. همه انسانیت، همه روابط انسانی، همه اون چیزی، حتی اون سلام کردن، حتی چه خبر، حتی حالت چطوره، حتی نمیدونم جویای حالت هستم، حتی اینکه تو این دنیا چی داره میگذره، همه اینها ماهیتی از ترس در از دست دادن و به دست نیاوردنه. همه اینها در واقع نشون دهنده اینه که گذشته همواره خودش رو در حال و آینده‌ای که هیچ چیزی جز گذشته نیستن پروژکت میکنه، به قول معروف منعکس میکنه. و خدا شیطان هم در همون حیطه همیشه وجود داشته، وجود داره و وجود هم خواهد داشت.